به نام خدا. حکایتگوی داستان کوتاه و پندآموز الاغ ناسپاس هستم. میدونستین شاد زندگی کردن قانون خودش رو داره؟ با این داستان همراه ما باشید. روزگاری مردی بود که کارش آبرسانی بود. او الاغی داشت که بر اثر کشیدن بارهای مشقت بار پشتش خمیده شده بود و زخمهای بدی داشت، به طوری که شب و روز آرزوی مرگ میکرد. از طرفی سیخ آهنین سقا دو طرف دمش را پر از زخم نموده بود. روزی رئیس طویله های شاه که رفاقتی با آن سقا داشت، آن الاغ را رنجور دید و به سقا گفت چند روز این خر را به من بده تا در طویله شاه قوت خود را بازیابد. سقا با شادمانی الاغ خود را به او سپرد و آن الاغ از زحمت جانکاه نجات یافت و به طویله شاه رفت. در آنجا دید که از پای جنگی بهترین خوراک‌ها را دارند و همه از عیش و نوش چاق و فربه می باشند. غلامان از هر سو به آنها خدمت می کنند و محل سکونت آنها را آب و جارو می کنند. آن الاغ سر به آسمان بلند کرد و گفت ای خدای بزرگ، گیرم که من خرم، مگر مخلوق تو نیستم؟ چرا باید این همه زار و لاغر و بیچاره باشم ولی از پای شاه این همه در ناز و نعمت و شادی به سر برند؟ حال این اسبان چنین خوش بانوا، من چه مخصوصم به تعذیب و بلا؟ آیا الاغ از حرف خودش پشیمون میشه؟ تا پایان این داستان همراه ما باشین و لایک و کامنت رو فراموش نکنین. پس از مدتی اعلام شد که دشمن برای جنگ آماده است. باید سپاه شاه به دفع دشمن بپردازد و همه اسبان را به میدان جنگ بردند. وقتی که آن اسب‌ها از جنگ بازگشتند، بدنشان پر از زخم شده بود. پاهای آنها را محکم با نوار می‌بستند و نعلبندان برای اصلاح سم‌های آنها ایستاده بودند. بدنهایشان را می‌شکافتند تا تیرها را خارج سازند. وقتی که الاغ وضع دلخراش آنها را دید، فقر و بیچارگی خود را از یاد برد و گفت ای خدای بزرگ، من به همان بینوایی و بیچارگی خوشنود هستم. چون خران دید پس گفت ای خدا، من به فقر و عافیت دادم رضا. زان نوا بیزارم و زین زخم زشت، هر که خواهد عافیت دنیا بهشت. آری ای برادر، فریب زیبایی های چند روزه دنیا را مخور که در کنار دانه هایش دام ها وجود دارد. به رضای خدا خوشنود باش و ناشکری نکن و در هر حال سپاسگزار باش. اگر عافیت و سعادت می‌خواهی، دلبستگی به دنیا رو رها کن. امیدوارم از این داستان لذت برده باشین و برای شنیدن داستان‌های بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید. تا داستان دیگر، خدا نگهدار.